کل دیوان نظامی، رودکی و دهلوی، الوری و عنصری، خاقانی و صد مولوی، قصه های شاهنامه رستم و اسفندیان، شعرهای سعدی و چندین غزل از شهریان، عاطف و عطار و صائب، حافظ و اهل شهود، به فدای شاعری که این دو بیتی را سرود. بر مشامم میرسم هر لحظه بوی کربلا. کل دیوان نظامی را اگر ما خوانده ایم، توی هر بیتش هزاران حرف و معنا دیده ایم. رودکی آمد که شعر پارسی پیدا شود، تا عرب هم با زبان فارسی شیدا شود. عمر خود را صرف کرده تا که شاهنامه سرود، تا بماند این زبان مداح بی درک و شهود. از حسین و کربلا درکی نداری بی گمان، جز لبان تشنه‌اش که گشته ورد هر زبان. سعدی و حافظ کلام حق نگارش کرده اند، توی هر مصرع خدا را یاد ما آورده اند. تو مگر مداح غافل بی زبان و کشوری، که نفهمیدی چه کردی با زبان مادری؟ این همه جانباز و نقص اوست، صدها تن شهید، تا بماند این زبان مادری قدها خمید. این عزاداری برای ظهر عاشورا نبود، حتم دارم بهر قیمه میزنی بر سر عمود. تشنه آب فراتی یا که پاکت دیده ای، تو به گور 7 پشت قبل خود خندیده ای.